سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره اینجا تکنیک ورز دادن که یکی از پایه‌ای ترین مهارت‌های سفالگری هستش رو با همدیگه تمرین کنیم و یاد بگیریم. ورز دادن باعث میشه که گلمون رو برای استفاده آماده کنیم، حالا چه برای کار با چرخ و چه برای کار با دست. وقتی گلمون رو از داخل کیسه در میاریم، همونطور که میبینید قسمت رویی گل که در تماس با سطح کیسه بوده یه مقداری سفت‌تره و رطوبتش رو از دست داده. ولی بذارید اینو من دو قسمت کنم. قسمت مرکزی گل بافتش خیلی خیلی نرمه. پس یکی از علتهایی که ما گلمون رو ورز میدیم اینه که رطوبت و سختی گلمون رو یک نواخت کنیم. علاوه بر این رطوبت و سختی گل که باید یک نواخت کنیم، یه مورد دیگه هم وجود داره که داخل گلمون پر از حباب‌های هوا هستش. حالا نمیدونم چقدر تو دوربین مشخصه که یکی دیگه از علتهای ورز دادنمون اینه که این حباب‌های هوا رو خارج کنیم. ورز دادن گل رو هم میتونیم با دستگاه انجام بدیم و هم با استفاده از دست. تو کشور ما دو نوع اکسترودر وجود داره. یه نوع اکسترودر وکیوم دار و یه نوع اکسترودر بدون وکیوم. اکسترودر بدون وکیوم فقط برای شکل دادن به گل استفاده میشه و حباب‌های هوا رو خارج نمیکنه. ولی اکسترودر وکیوم دار گلتون رو کاملا ورز میده و رطوبت گل رو یکسان میکنه، حباب‌های هوا رو خارج کرده و به شکل‌های مختلف تحویلتون میده. قبل از اینکه بریم سراغ ورز دادن، یه سری نکات هستش که باید بهتون بگم. اولین نکته در رابطه با میز کارتونه که ارتفاع میز کارتون باید مناسب باشه، نه خیلی بلند باشه و نه خیلی کم باشه، که این بسته به فیزیک بدن شماست و نوع اون کاری که انجام میدید. نکته بعدی که میخوام بگم در رابطه با سطح مناسب ورز دادنه. سطحی که اصلا نباید استفاده کنید سطح‌های پلاستیکیه، به خاطر اینکه گل کاملا بهش میچسبه و امکان ورز دادن رو بهتون نمیده. از بهترین سطح‌های چوبی است که خیلی راحت میتونید ازشون برای ورز دادن استفاده کنید. من بعضی‌ها رو دیدم که از تخته گچی برای ورز دادن استفاده میکنن، ولی به نظرم اگر خواستید از تخته گچی استفاده کنید حتما روش یه لایه پارچه برزنتی یا یه لایه پارچه نخی قرار بدید، چون وقتی اینو قرار نمیدید گچ رطوبت گل رو بیش از اندازه میگیره و همچنین اگر مقداری از گچ قاطی گلتون بشه باعث ایجاد آلوک در گلتون میشه. برای ورز دادن اگر دست راستید باید پای راستتون جلو و پای چپتون عقب باشه و اگر چپ دستید برعکس اون. با دونستن این نکات حالا بیایم بریم سراغ ورز دادن. فقط یه نکته‌ای که این تکنیکی که امروز می‌خوایم باهاش گلمون رو ورز بدیم تکنیک کله گوچیه که خیلی از جاها هم اونو به عنوان کله گاوی میشناسن. توی این روش ورز دادن حتما باید از این قسمت دستامون برای ورز دادن استفاده کنیم. با 4 تا انگشت بعدی ما گلمون رو هدایت میکنیم، یعنی در واقع هلش میدیم به جلو و با این قسمت رو فشار وارد میکنیم. میاد جلو، فشار، میاد جلو، فشار، میاد جلو، فشار. حتما تو حین ورز دادن رطوبت گل و دستاتون رو با یه تیکه ابر رو آب تامین کنید تا راحت بتونید ورز بدید. همونطوری هم که اینجا میبینید اینا لایه لایه میان رو هم، باعث میشه حبابای هوا ازش خارج بشه. پس همینطوری ادامه میدیم. وقتی میبینید گلتون به سطح کار میچسبه با کاردک تمیز کنید و اگه خیلی بیش از اندازه رطوبتش مانع ورز دادن شد جاتون رو سطح کارتون عوض کنید. میبینید این گلایی که هی ورز میدیم هی میان طبقه طبقه همینجوری میپیچن دوباره میان پایین.
دوباره الان خیلی خیس شد. این پروسه ورز دادن رو باید به مدت 5 تا 10 دقیقه ادامه بدید تا کل گلتون حباب‌های هواش خارج بشه و رطوبتش یکسان بشه. این روش رو به خاطر شکل خاصی که میگیره به گوچی یا کله گاوی معروفه. سعی کنید با جابجایی پاهاتون به جلو و عقب وزن خودتون رو روی گل بندازید و توی ورز دادن کمک بگیرید از سنگینی بدنتون. چون اگه فقط از مچ دستاتون استفاده کنید توی این پروسه هم مچتون درد میگیره هم زودتر خسته میشید. کم کم وقتی ورزمون رو به اتمامه اینو به این صورت روی میز قل میدیم، اینجاهاشو با دست به این حالت در میاریم و همچنین اگه حباب هوایی توش مونده باشه با پرتاب کردن گل روی سطح کارمون اون حباب‌های هوایی مونده داخل گل رو هم خارج میکنیم. خب حالا از کجا بدونیم که گلمون رو خوب ورز دادیم؟ با سیم برش میایم و اون رو از وسط دو نصف میکنیم. همونطور که میدونید خیلی از جاهاش مثلا این یه تیکه اینجا سوراخ داره، این نشون دهنده اینه که گلمون رو خوب ورز ندادیم، یه سری سوراخ‌های ریز اینجا داره. ما زمانی میتونیم ورز دادن رو متوقف کنیم که هیچ سوراخی رو سطح کارمون نباشه و سطح صاف و یک دستی رو بهمون نشون بده. پس دوباره به ورز دادنمون ادامه میدیم. حواستون باشه هر چقدر این فشاری که وارد میکنید لایه‌های ریزتری رو هم دیگه بیان باعث میشه که بهتر حباب‌های هواتون خارج بشه. این کار به تمرین و تکرار فراوانی احتیاج داره. اصلا ناامید نشید. اگه اولین بار دارید این کار رو انجام میدید و میبینید گلتون همچنان هوا داره اصلا ناامید نشید و ادامه بدید، چون با تمرینی که شما هرچه سریعتر
این ورز دادن رو یاد میگیرید. اینم از تمام نکات ورز دادن. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما لایک و کامنتی یادتون نره و همچنین توی نظرات حتما به هم بگید که چه آموزش‌هایی رو دوست دارید که با هم دیگه تمرین کنیم. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.